سلام دوستان، خوش آمدید به کانال پخت و پس‌های خانگی. ما امروز همراه یک نمود کاشت بنیاد کم خرج تیار میکنیم. محصولات به ما لازم است 350 گرم آرد، 250 گرم شکر، 100 میلی لیتر افغانی رستنی یعنی نیم استکان میشد، یک استکان آبی گرم، یک استکان شیرامو در حرارت خانه باشد، ونیلین نیم ساخر، دو دانه تخم، یک و نیم قاشق رزرخیلیتیل، یک قاشقچه چای ساده، 4 قاشق какао لازم است. ما در اول من کاسه خشک آرده میگیریم. یلچی میگذاریم من آردامو من 4 قاشق какао پودر какао. اگر какао تا نباشد میتونید 4 قاشق دیگر آرد همراه کنید. سیر 4 قاشق какао همراه کنیم. من رزرخیلیتیل من ساده همراه کنم همیشه ایلچی میگذاریم. همیشه محصولات ما آمیخته میکنیم. آردی ما تیار اکو محصولاتی درونش تیار میکنیم. دو دانه تخمه گرفتیم که کمتر ونیلین همراه میکنیم. ونیلینی من سرخر میتونید همونطور ونیلین هم استفاده برید. بالی تخمه همراه میکنیم شکر آمویه با بلندر لب میزنیم. شرط نیه با بلندر لب زدن. 2-3 دقیقه لب زدم اکو کم کم روغن همراه میکنیم. روغن همراه کنم اکو شیرامه همراه میکنیم. من اکو محصولاتی تیار کردم با کم کم وارد همراه کرده همیشه آمیخته میکنیم. شروع کرده همیشه آمیخته میکنیم. محصولاتی ما چقدر تیار شد. حرکت کنید که درونش به آردش نماند. اکو همش محصولات تیار شود. آبی گرم اما جوشتگی باشد، سخت گرم باشد. می آبومی اکو کم کم همراه کرده شروع آمیخته میکنیم. یک بار دیگر همه آبا همراه میکنیم محصولات ما. همین رسیت کتی همین قاعدهش قطی کنید بسیار پیامی خوش رو میتید انشاءالله. همه آبومی همراه کنید. قالب شیشگی میگیرم 25 سانتی متر به 35 سانتی متر. میتونید لیستی تفتان بپزید یا که قالب کلولا مخصوص این تارت بپزید. محصولات ما میگیریم. سویقی چخه شود بیسکویت خمیرش سویقتر میشد. پرگامنتنی بوماغه کرم. پرگامنتنی بوماغه کرم یگانچی نمالیدم. اگر لیستان پیامش پست باشد میتونید یعنی لیستان پرگامنتنی بوماغه کاغذ کنید. تیار اکو با مدتی 30-35 دقیقه به 160-70 درجه به تفتان میگذاریم. تماما بوی ساده نمیکند. آبی گرم کریم. آبی گرم بوی سادهشه میگیرد. زیر پخته میگیریم. کارشی ما هم تیار شد. مولاییم چوبچیکیم بینیم درونش چقدر تیار شده است. نچسبید. اگر همین چوبچه با خمیره گیته برو دالی خام تیار شد که چاپکره میبینیم چقدر تیار شده است. پشتش کاغذچه میکنیم. پشتش چقدر شده تیار شده است.
من قوزچه کندم ملایم تا خنک شدنش کرم تیار میکنیم. من یک بانکه بریانی سوکوشانکو 150 گرم مسلی 82% گرفتم برای کرم بینید بالازن بیاد. من هر دوشو همراه کرده با میکسیر لب میزنیم. میتونید زورنای کرم تیار کنید. طرز تیار کنید زورنای کرم هم کانال با هست. ویدیوی تورتی بیسکویت با کرگی سیلکش میمونم پایین کامنتاری با. من هر دوشو خوشرو لب میزنیم. من کریمی ما تیار شد. سختی خوشرو حتما مسلطان در حرارت خانه باشد. ملایمی خوشرو باشد. اگر سخت باشد کریماتو میبرد. دورده تیار میشد. برای همین پیش از تیار کردن کرم 2-3 ساعت پیش مسلی حتما گرفته مانید. اخلادیانید. من کارجم خنک شد. من ملایمی اجایبات آمدگی. من دو قسم جدا کردم. من کمتر گردکش بریده مایده کردم. اون به یگان وقتی تراب یگان چی لازم نیست. سبی خودشنده روغن شیرش بودم. من خمیراش دست بگیرید میبیاد ملایم بینهایت. من کرم آمای تیار کردگم میمانیم. میتونید کرم نکره همون روش به کمتر ساخرنی پودرمی یا ورینی میمو بینش به کره مالیده بریدم میشد بینهایت خمیرش ملایم خشکک آمدگی نیه. تماما محصولاتی من بسیارم نمیرد. محصولاتش راستی همون خلادیلنیکی خانتان میابید. یکتا تیار کردم برای خانواده برای فرزندان ملایمی نفس برای صبحانه و تاکی دلشون شیرینی خواهد تیار. همین میتونید تارت استفاده برید. تارت تیار کنید. دویم قبطش قالبی کلالبه گرفته تارتم کنید که میشه. من گردش بر کاسهش تروش بکرم. من روشبم کمتر میپاشیم. کاسه استروشکا خواهیم که کاسه استروشکا کنیم. نخواهیم چطور ساخنی پودر پاشید یا می خودشم شروع. تارتی ما تیار با مدت 4-5 ساعت به یخدان گذاشته بعد درونشون بینیم چقدر تیار شده است. من تارتی ما هم دم گرفت. اکنون درونش ریزی کردیم بینیم چقدر تیار شده است. بسم الله. بریدنش ملایمی نغز. من قبطی تارتی ما چقدر تیار شده است. من قبطش من ریزه کنش ملایمی اجایبات. من چقدر درونش. شما هم حتما برای نزدیکان خود تیار کنید. کانال ما را دستگیری کنید، پادپیساتسی کنید و یار و دوستان را دعوت کنید. خیر تا ویدیوهای آینده در پناه خدا باشید.